مسئله 3.5 توی این مسئله یک موتور ظاهرا اتومبیل هست به وزن 200 کیلوگرم که میگه که توسط این کابل داره نگه داشته میشه. میگه اگر زاویه تتا باشه 30 درجه و این قطر پولی توی نقطه B هم ناچیز باشه، مقدار نیروی P رو محاسبه کنید که برای اینکه این موتور رو بتونه روی هوا نگه داره. خب اول نسبت‌های هندسی رو به دست بیاریم. ما این طول توی این مثلث قائم الزاویه ضلع روبرو به زاویه 30 درجه نصف وتره، پس این طول 1 متر هست و حالا من میتونم این طول رو حساب کنم. این طول برابر با کلش 2 متر هست و این طول رو اگر حساب کنیم این طول میشه x اسمشو بذارم میشه 2 کوسینوس 30 درجه. مقدارش رو حساب کنم، کوسینوس 30 درجه ضرب در 2 میشه 1.73 پس این 1.73 هست و ما بقیه طولش رو اگر بخوایم حساب کنیم منهای 2 بکنیم میشه 0.27 متر. خب حالا زاویه ها رو پیدا بکنیم. این زاویه اینجا که 30 درجه هست با این زاویه بالا برابره و این زاویه اینجا رو اگر حساب بکنیم توی این مثلث رو بذاریم تتا، تانژانت تتا میشه نسبت ضلع مقابل که هست 27 به ضلع مجاور، اینجا هم عددش 1.73 بود، به ضلع مجاور که هست 1 و میتونیم مقدار تتا رو به دست بیاریم. حسابش کنم تانژانت معکوس 27 رو بایستی بگیریم. تتا میشه تقریبا 15.1 درجه. خب حالا میام نیروهای توی این کابل ها رو تجزیهش میکنم. من یک نیروی P اینجا دارم، چون نیرو توی کابل، دقت کنید نیرو توی کابل ثابت هست، یعنی تمام کابل نیروی P خواهد داشت، پس مؤلفه عمودیش میشود P کوسینوس تتا و مؤلفه افقیش میشود P سینوس تتا. اینجا هم ما یه FA داریم که مؤلفه افقیش میشود FA کوسینوس 30 درجه و مؤلفه عمودیش میشه FA سینوس 30 درجه. خب حالا میتونم رابطه تعادل رو بنویسم برای این سیستم توی این نقطه C. ضمناً ما یه دونه 200 ضرب در 9.8 هم وزن رو به پایین داریم. خب تعادل رو بنویسیم. اولا مؤلفه‌های افقی این نیروها بایستی با هم برابر باشن، یعنی FA کوسینوس 30 درجه بایستی مساوی باشه با P سینوس تتا که تتا رو داشتیم 15.1 درجه. این یه رابطه. و رابطه دیگه این که در جهت این سیگما FX مساوی با 0 در اصل رابطه سیگما FX مساوی با 0 رو اگر بنویسیم به این عبارت میرسیم. اگر رابطه سیگما FY مساوی با 0 رو بنویسیم هم میشه P کوسینوس تتا رو به بالا به اضافه با FA سینوس 30 درجه رو به بالا بایستی با هر آنچه که رو به پایینه با هم برابر باشه، بایستی با 200 ضرب در 9.8 برابر باشه. خب میتونم از این رابطه بالا مقدار F رو بر حسب P به دست بیارم. پس من از این رابطه FA رو می نویسم برابر با P سینوس 15.1 تقسیم بر کوسینوس 30. یک مرتبه حسابش کنم. سینوس 15.1 تقسیم بر کوسینوس 30 درجه میشه -3. پس FA هست 3 P. خب حالا جایگذاری میکنم توی رابطه پایین. میشود P کوسینوس تتا رو داشتیم 15.1 به اضافه با به جای FA میذارم 3 P ضرب در سینوس 30 درجه رو میدونم نیم میشود 200 ضرب در 9.8 و میتونم از این رابطه مقدار P رو حسابش کنم. خب مقدار P میشود 200 ضرب در 9.8 تقسیم بر پرانتز باز 3 ضرب در نیم به اضافه با کوسینوس 15.1. مقدار P می شود 1757 ممیز 1 نیوتن. این مقدار P رو اگر داشته باشیم ما میتونیم موتور رو روی هوا نگهش داریم و تعادل این سیستم عملاً برقرار میشه.